جنازه بازم نکنه. نام گنیا رسول الله علی چی شده؟ رسول فلا أحد أعرف بحقك. عبدمون آقایی که بعد الشهادة مادرش اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا كبير يا مدير يا منير يا مكيل يا محيل سبحانك يا لا إله إلا أنت. السلام علیکم. امیدوارم که تمام شما جور هستین. در خیالیم تمام شما انتظار بودین دیگه که ما کجا شدم یا ویدیو اپلود نکنم جرا چرا که کم کارا مصروف بودم دیگه بسیار زیاد اور نشد دیگه. بخیر کم به فوتبال هم مصروف بودی دیگه. تیم هم دیگه بخیر در سیمی فاینال رسیده انشالله دیگه. مایچ اسمو در روز دوشنبه است شوای قدر بعد از سر امشاو دیگه شوای قدر شروع شده دیگه. امشاو اول شوای قدر است اور دیگه امیتا دیگه تو وقتی که بونی ما بعدا سونه شما نشان میدی انشالله که شوای قدر اینجی چطور مناونه. اور باشین قدمت آخری را لایک شیر لازمی کنین، سبسکرایب از یادش نره. موری دیگه طرف دیگه کاره. ویلکم تو مای بلاگ. ولی گفتیم موتورسایکل عبور کنی بوری بخیر. اول طرف جیم دیلی کار از ما دیگه میگه که جیم وزنی اور جیم بخیر منجسته گالایی دیگه. اول طرف جیم بوری جیم واز کده زو با توغنی کجا موری حالا ما دیگه درونی جیم چه اوالی خوب بخیری شکر دوایت اوکی. یعنی جیم دیگه نالمده اینا با خدا دیگه. چای هم آمد جای دوستا خالی خاص کرمونات شیر چای زیاد خوش داره جایشون خالی دوستا. یک دفعه دیگه کارای تو را اصلاح کنه، کارای تو جور کنه. ای بار امی جمله را که موگه اینا خوش بوشم موگه این امام برایش دعا کرده فوراً من پیش رسول خدا موگه یا رسول الله و مولای کائنات امامات دعا داده برای ابن عزیب را این معلوم میشه چه خستانی نگاه بین بسم الله و نمازی جنازه بخونیم. رسول خدا موگه مالی و نمازی جنازه بازم نکنه. نام گنیا رسول الله علی چی شده؟ رسول خدا و اصحابی رضو یک لاین دعا یدی آگی دیگه در نماز دیگه اگر بخواید چند گنجه بیشتر زنده باشه این شیر بیدیم که تاثیر زار را کمتر مونه. تا لفظ شیر موگه طبیب معلوم نیه یتیمای کوفه از کجا میشه یتیمایی که چند روز نان نخورده پیاده های شیر را گرفته دانی در واسی مولا آمین. امام حسین مجتبی متوجه میشه که صدای گریه بلند است از پشت درمای دروازه رواز نمیگرنه. یتیمای کوفه ایستاده مادرای از نام ابن رسول الله ببخشی موار کار کردی خال قبول نکرد. یک مادر یک یتیم مایه موگه دخانیز مکل یک دنه گاو است اما هرچی که شیر از دو بوده تیفل مورده مختفا مخور نبشته تیفلای ما موگه مادر جان ما شیر نمخری. طبیب گفته شیر برای مولا مفید. این جمله رو مولا گویا که در اتاق میشنوه امام حسن و کمیلای حسن یتیم را نام علیهم فلا احد اعرف بحقك من. یعنی دل خوی ترجمه دعا را قصد کن نیت کن تاکہ دعا
تصویر کو نشان دادن. خدایا ای خدایی کی حاضر است، ای خدایی کی لطف کردی مر منیزی خوبا جای دادی منیزی مومنین بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك من. اما عاشقانه دیگر چی میکنیم که احساساتی کامل عاشقانه و با صدای بلند خدا را آواز بدیم در این تاریکی شب در شب شهادت مولانا امرای زیجمنا خدا را در خود خدا قسم میگیم. عاشقانه ما صدا بدیم رویشون طرف آسمان 10 مرتبه دیکھا یا اللہ بعد الشهادت مادرش زهرا شب و روز گریه میکرد و گوشه تنهایی می‌نشست. قصه خادمه پرسید مولا جان مادرت از دنیا رفته و شهید شده، مادر حسین و زینب هم هست، اما تو از همه بیشتر گریه میکنی. صدا زد فزه اون صحنه که من دیدم نه حسین دیدم نه زینب دیدم، تو چی دیدی بگو. صدا میزد من سیلی خوردن مادرم زهرا دیدم، به زمین خوردن مادرم را دیدم. عالم از خدا پشت و پناهش باشد 10 مرتبه بالحجت اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا كبير يا مدير يا منير يا مقيل يا محيل سبحانك يا لا إله إلا يا دليل المتهيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ قامت شکست و در خون تپیدنم، در فکر زینبم که نبیند خمیدنم. شبر مرا مگیر برو پیش دخترم، زینب ببین خبر نشود از رسیدنم. های علی و بکن بی خبرم باشد ز حال من دختر من زینب، و بکن بی خبرم باشد حال من دختر من زینب. نبین دین ریش پر از خونو زخم سرم شبر من زینب، دعا بکن بی خبرم باشد حال من دختر من زینب.
دعا بکن بی خبرم باشد حال من دختر من زینب مگیر از بازو من دیگر زود برو دختر من بینگر مگیر از بازو من دیگر زود برو دختر من بینگر نبی ندم کاری بکن شبر چہرہ خون منظر من زینب دعا بکن بی خبرم باشد حال من دختر من زینب دعا بکن بی خبرم باشد حال من دختر من زینب خانہ و اطراف خیابانا گشت قیامت سر دالانا خانہ و اطراف خیابانا گشت قیامت سر دالانا پری درنگے رخ طفلانا عالی دیگه سون خانه ریم دیگه ولی امروز همی کس بود ویدیو امید مونم که خوش آمده باشد لایک کن شیر کن سبسکرایب کن اور بیل آیکن دین خدا حافظ